حسن نصرالله بعد از به هلاکت رسیدن اسماعیل هنینه گفت این اقدام تجاوز به شرف ایرانیان بوده است. آیا به هلاکت رسیدن هنینه تجاوز به شرف ایرانیان بوده است یا نه؟ در صورت حمله جمهوری اسلامی به کشور اسرائیل چه اتفاقی خواهد افتاد؟ این موضوع این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. مهمان این قسمت ایرج مصداقی است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. ایرج، آنگونه که حسن نصرالله میگه، آیا این اتفاق، یعنی به هلاکت رسیدن اسماعیل هنینه در خاک ایران که جمهوری اسلامی فعلا در رأس امور مملکت داری است، تجاوز به شرف ایرانیان است؟ ببینید، اساسا ببینید حسن نصرالله چی کاره هست که بتونه راجع به ایران و ایرانی یا راجع به شرف ایرانی صحبت کنه. حسن نصرالله خودش یک مزدور خامنه‌ای است و باید توجه کنیم که این بی‌حرمتی به ایران و ایرانی است، این بی‌حرمتی به شرف و شرافت ایرانی است. شرف ایرانی یا شرافت ایرانی مهسا امینی است یا مجید رضا رهنورده یا بسیاری که در طول 40 و چند سال گذشته در مقابل این رژیم ایستادند و سرشون بالای دار رفت یا در جوخه‌های اعدام جسمشون به رگبار بسته شد. ببینید، این یکی از میتونم بگم نکبت هایی که نصیب ملت ایران شده اینه که در روزی که قراره رئیس جمهوری این کشور یا این نظام نکبت سوگند یاد کنه، در ردیف اولش هرچی تروریست در سطح بین‌المللی نشسته و حتی بعد از اوناست که نمایندگان کشورها نشستن. این یه ننگه برای هر کشوری که شما بگید، ننگه که کسانی که به عنوان تروریست شناخته میشن اینا در صف اول مهمانان بشن و میدونیم که برای بسیاری از اینا در دنیا برای سرشون جایزه گذاشته شده. خب حسن نصرالله همه وجودش از طریق نظام اسلامی تغذیه میشه، تأمین میشه. در طول 43 سال گذشته او بارها و بارها ارادت خودش رو به رژیم و مسئولان اون نشون داده و عملاً یک مهره بیش نیست و این واقعا میتونم بگم یکی از موارد ننگ تاریخ ایرانه که نظامی در اون حاکمه که حسن نصرالله برای مردم ایران حسن و قبح تشخیص میده، شرف یا در واقع عزت رو تعریف میکنه و یه تروریستی مثل هنیه که من میتونم بگم خون ملت فلسطین رو هم در شیشه کردن. میدونید که اینها با رنج و مصیبت ملت فلسطین، اینها و همون آوارگان زندگی‌های لوکسی برای خودشون و خانوادهشون تأمین کردن و عملاً از طریق همین رنجی که نصیب ملتشون کردن خودشون هر روز فربه و فربه‌تر شدن و آبا و اجدادشون هم که نگاه کنید تا چند پشتشون همینطور بعد از این هم میتونن از این سرمایه ها استفاده کنن، کما اینکه اگر اینها رو ببینیم به عنوان پدرجد تروریسم و وابستگی، نحوه و نتیجه هاشون امروز دارن استفاده میکنن و استفاده خواهند کرد. سرمایه های عظیمی رو که اینها از ملت فلسطین و از رنج ملت فلسطین به یغما بردن.
ایرج در امنیتی ترین روزی که جمهوری اسلامی داشت یک مراسم تحریف برگزار می‌کرد برای مسئول پوزیده که به نوعی، یعنی روزهایی که این گونه اتفاقات، این گونه مراسم هست، خب وضعیت کشور اونم تهران امنیتی ترین شرایط ممکن هست، این اتفاق افتاد، حنینه اینجوری به هلاکت رسید. عملا جمهوری اسلامی از لحاظ نظامی امنیتی تحقیر شد در جهان. الان تصور می‌کنی که با این، یعنی این که جمهوری اسلامی حمله خواهد کرد که کاملا مشخصه، به هر حال باید یه واکنشی داشته باشه جمهوری اسلامی. خیلی ها گفته بودن که این دامی است که نتانیاهو برای خامنه‌ای چیده که خامنه‌ای رو داخل این دام بندازه. حالا به هر حال جمهوری اسلامی اگر که حمله بکنه، که به احتمال خیلی زیاد حمله خواهد کرد، نتیجهش چه خواهد بود و فکر میکنه آیا مثل حمله قبلی که کرد یه شو نمایشی بخواد باشه، یه دونه نمیدونم سیاه‌بازی بخواد باشه، یا اینکه نه خیلی جدی‌تر این کار رو رقم خواهد زد؟ ببینید، باید توجه بکنیم که خب حمله‌ای که صورت گرفته نشون میده که اسرائیل و همچنین امریکایی‌ها یا قدرت‌های بزرگ قدرت اینو دارن که هر جایی که بخوان در ایران عملیات انجام بدن. همونجوری که گفتید در یک روزه که تهران غلظت امنیتیش بسیار بسیار بالاست، به سادگی میتونن اتاق خواب هنیه رو هدف قرار بدن. خب قبلا هم میدونید یک هفته قبلش وزیر اطلاعات مدعی شده بود که ریشه موساد رو در آوردن در ایران. درست یک هفته بعد اونو در گفته‌های او توجه میکنید که چگونه پوزخند میزنن. خود درون رژیم هم به این مسئله بارها اشاره کردن در روزهای اخیر. خب این نشون میده که اینا تا کجا ضعیفن، تا کجا آسیب پذیرن. قبلا وزیر اطلاعات یونسی گفته بود فکر جونتون رو بکنید، اسرائیلی‌ها هر جا بخوام میتونن ضربه بزنن. اون یک کسی بود که تجربه امنیتی داشت، 4 دهه توی سرویس امنیتی و دستگاه امنیتی، دستگاه ارتش و دادگاه انقلاب کار کرده بود و با این مقوله آشنا بود به عنوان کسی که تجربه بالایی داشت. خب ما تو عمل دیدیم که اتفاق افتاد و پس از اون هم دیدیم که در واقع سرویس امنیتی رژیم شروع کرد به اطلاعات نادرست پخش کردن، به خصوص از طریق نیویورک تایمز و تلگراف که از نظر من تبدیل شدن این روزها به یک فاضلاب امنیتی به خاطر عناصری مثل فرناز فصیحی که در نیویورک تایمز هست و هر مزخرفی رو میتونن منتشر کنن و میکنن. متاسفانه البته فرناز فصیحی این بار رونن برگمن، یک روزنامه‌نگار بی اعتبار اسرائیلی رو هم همراه خودش داره. میدونیم که این رونن برگمن همون کسی است که قبلا ادعا کرده بود که کسانی که در ارتباط با ترورهای هسته‌ای دستگیر شدن، یعنی مازیار ابراهیمی و اون کسانی که دستگیر شدن، اینا عوامل اسرائیل بودن. ببینید، حالا اینو از این که بگذریم، خب از لحظه اول مشخص بود که از طریق حمله با موشک احتمالاً موشک اسپایک بوده و هنیه رو هدف قرار دادن و از روی کوه بوده. به طور قطع و یقین این اتفاق از روی کوه، از روی ناحیه توچال صورت گرفته بوده و حتما که نیروهایی رو در محل داشتن که حضور اون رو اطلاع دادن و اینکه تو کدوم اتاق هست و اینکه تو کدوم طبقه هست. میدونیم که یک کسی مثل زیاد نخاله طبقه پایین بوده و این خب موضوعی بود که نشون میده دستگاه امنیتی تا کجا به آبکش تبدیل شده. دیگه سوراخ نیست، آبکشه. ولی از این موضوع که بگذاریم، ما قبلا هم شاهد این مسئله بودیم، هیچ کسی رو دستگیر نکردن یا لااقل ما مطلع نشدیم که نفر دوم القاعده رو تو تهران تو خیابون پاسداران نزدیک وزارت اطلاعات زدن، یا فرمانده سپاه قدسی که نیروهاش قرار بود توی قبرس یک اسرائیلی رو، تاجر اسرائیلی رو بکشن، در تهران کشتنش که پیام داده باشن. و ما این چیزها رو قبلا هم دیدیم، ولی این بار مسئله فرق میکنه. این بار در مناطق کسی که مثلا مهمان نظام نکبت اسلامی است
در مراسم تحلیف رئیس جمهور شرکت میکنه و میره توی برج میلاد مراسمی اونجا اجرا میکنن و بعد چند ساعت بعد این آدم جنازش رو باید منتقل کنن به قطر. ببینید این بیانگر ضعف رژیم مجبور عملیات کنه، رژیم مجبور واکنش نشون بده. این سطح از تحقیر رو نمیتونه ازش بگذره. ببینید عواقب حمله به اسرائیل هر چی که باشه خب به مراتب کمتر از اینه که رژیم حمله نکنه. رژیم اگر حمله نکنه ببینید از پایین تا بالاش جر خواهد خورد. چرا؟ ببینید هم درون نیروهای خودش دیگه کسی تره براشون خورد نمیکنه، برای خامنه ای نمیکنه، همه زبان به اعتراض باز میکنن. در منطقه در نیروهای نیابتی همون کسایی که رژیم این همه خرجشون کرده، عملا اگر اینا شاهد باشن که هنیه رو در تهران در مراسم تحلیف رئیس جمهور شرکت کرده، زدن، هیچ اتفاقی نیفتاده، این اساساً بهای بسیار بسیار سنگین خامنه‌ای باید براش بپردازه و اصلا آمادگی اینو نداره. به هر قیمتی، عرض میکنم به هر قیمتی، از لحظه اولم گفتم رژیم حمله خواهد کرد. تردیدی در این ماجرا نیست و عواقبش برای رژیم، نه برای مردم ایران، عواقبش برای رژیم به مراتب کمتره. خب حمله بهترین حالت برای ملت ایران اینه که اینا حمله نکنه. کم هزینه ترین شکل برای ملت ایران اینه که اینا حمله نکنن، برای اینکه به نظر من ضربه بسیار بزرگ و جبران ناپذیری به رژیم خواهد بود و تاثیر ترور یا کشتن هنیه رو چند برابر خواهد کرد. خب این یه مسئله است. نکته بعدی اینه که حالا چه واکنشی نشون میدن. ببینید همین که الان چندین روزه، تقریبا الان 6 روز داره میشه حمله شده و اینا هیچ واکنشی نشون ندادن، نشون میده که خب فشار روی رژیم هم زیاده. پیام‌های زیادی بهشون دادن، رفت آمدهای زیادی بوده. خب میبینیم وزیر امور خارجه اردن با پیام مشخص آمریکا وارد تهران میشه. از اون طرف شما ملاحظه میکنید که میبینید مسئول امنیت روسیه وارد ایران میشه. خب ببینید یعنی اینا همش دال بر اینه که از دو طرف فشاره، ولی رژیم نمیتونه واکنش نشون نده. حالا تمام تلاش غربی‌ها اینه که به نوعی واکنش رژیم رو اداره کنن و همچنین واکنش اسرائیل رو. نتانیاهو گفته هر حمله بشه این بار حمله خواهیم کرد. حتما که نتانیاهو موضوع رو وسیع‌تر می‌بینه، نگاه میکنه به مبارزات انتخاباتی امریکا، نگاه میکنه به شرایط در واقع بعد از نوامبر 2024 و اینکه رئیس جمهور جدیدی انتخاب بشه. اینه که همه مسائل رو در نظر داره. اسرائیل دشمنانشه. بله. موضوع اینه که الان حمله‌ای که شکل میگه، من همانند شما بر این باور هستم که جمهوری اسلامی حمله خواهد کرد، پاسخی خواهد داد. واکنش چگونه خواهد، واکنش مردم چگونه خواهد بود؟ آیا فرصتی برای مردم هست که به خیابان‌ها بیان؟ اگر پیش‌فرض رو بر این بگیریم که مردم به خیابان‌ها خواهند اومد، آیا اپوزیسیون برنامه‌ای برای هدایت مردم داره یا نداره؟ به نظر من مطلقاً مردم به خیابون نخواهند اومد. هیچ شانسی برای اومدن مردم به خیابون نیست. در هیچ زمانی، در هیچ موقعی که در واقع چنین بحران‌هایی پیش میاد، مردم به خیابون نمیرسن. ببینید مردم همیشه منتظر بعد از واقعه میشن. یعنی مردم در یک همچین شرایطی به طور قطع میرن تو خونه هاشون، اصلا بیرون نمیان. هر کی هم فراخوان بده بهش توجهی نمیکنن. ما تجربه سال 59 هم داریم. بسیاری از نیروهای سیاسی بودن که حتی اون موقع تبلیغ میکردن، میگفتن جنگ خارجی را تبدیل به جنگ داخلی میکنیم و از این داستانا. ببینید هیچ شانسی برای این مسئله نیست و به همین دلیل من امیدوارم که این مسئله به سرعت در واقع مدیریت بشه و حل و فصل بشه تا مردم
ببینید تا مردم مشکل اساسی رو چی ببینن؟ رژیم نکبت اسلامی ببینن. ببینید هر معادله دیگه‌ای که وارد این وارد این معادله بشه، هر مسئله دیگه‌ای که وارد این معادله بشه، عملاً به نفع رژیمه. ببینید یعنی یک جنگ فرضی یا یک درگیری فرضی مطلقاً سرنگونی رژیم در چشم انداز نیست. یعنی ببینید اگه قرار باشه یه جنگی بشه، مثل جنگ عراق نیست، مثل حمله نظامی به نمیدونم لیبی نیست که رفتن برای به زیر کشیدن حکومت ها. ما امروز داریم میبینیم تمام هیئت‌هایی که دارن به ایران میان دارن چاره‌اندیشی میکنن برای رژیم، دارن چاره‌اندیشی میکنن که مبادا سطح درگیری‌ها بالا بگیره، دارن چاره‌اندیشی میکنن مبادا اوضاع از دستشون در بره. پس بنابراین هیچ کسی به دنبال این نیست که الان با رژیم تعیین تکلیف کنه. درست برخلاف حمله نظامی به عراق، درست برخلاف حمله نظامی به لیبی، مطلقاً در نیروهایی که ما داریم میبینیم، چه شرق چه غرب چه اروپا آمریکا فرق نمیکنه، چین روسیه، هیچ کدومشون دنبال این نیستن که رژیم رو تعیین تکلیف کنن. پس بنابراین همه به دنبال اداره شرایطن و ما نمیدونیم چی پیش میاد، هیچ کسی نمیدونه چی پیش میاد. حالا اگه پیشفرض رو بله؟ پیشفرض رو بر این بگیریم که خب مردم به خیابان بیاند، آیا اپوزیسیون برنامه‌ای داره؟ یا قبل از که پاسخ بدید دو تا نکته رو بگم. اگر این برنامه خب سیستم درست شده، تونستیم تجهیز بکنیم سیستم رو، برنامه تصویری شده، اما امروز ایرج مصداقی آمادگی برنامه تصویری رو نداشت و مسابقه رو می‌خواستم حتما انجام بدم. از طرف دیگه این صدای خشخش همچنان صدای صندلی ایرج مصداقی است. اگر که صدای خشخش رو میشنوید داخل صحبت‌های ایرج، مشکل صندلی است و ارتباطی به من و برنامه و تدوین اینجور چیزها نداره. سوالم الان کلی اینه که پیش‌فرض رو اگر بر این بگیریم که آقا مردم به خیابان بیان، آیا اپوزیسیون برنامه‌ای برای هدایت و راهنمای مردم داره یا نداره؟ ببینید باید شما برای هر موقع که می‌خوای یک در واقع برنامه‌ای داشته باشید برای یک موقعیت، اول باید شما فرض کنید چنین موقعیتی داره پیش میاد و چنین موقعیتی پیش خواهد اومد و یا در واقع چنین به نظر من ارزیابی از موقعیت داشته باشید. ببین من خودم رو عرض میکنم، من هیچ برنامه‌ای ندارم شخصا، از من خودم شروع میکنم بریم تو بقیه. چرا؟ چون اساسا این رو حتی 1% هم شانس نمیبینم که مردم میخوام بیان تو خیابون. ملاحظه میکنین؟ برای این به همین دلیل هیچ برنامه‌ای ندارم. ببینید هیچ موقع و این رو هم بگم، هیچ موقع از قبل نمیشه برنامه ریزی کرد. شما به تجربیات خودتون نگاه کنید. آیا در جنبش 78 کسی آمادگی داشت، کسی برنامه ریزی کرده بود؟ نه. آیا در جنبش 88 کسی که فکر میکرد روز قبل از اعلام نتایج انتخابات و روز بعدش، آیا کسی فکر میکرد همچین جنبشی سر بگیره که بخواد برنامه ریزی کنه اون موقع چه کنی؟ نه. برید در جنبش مهسا رو نگاه کنید، 98 رو نگاه کنید، 96 رو نگاه کنید، جنبش مهسا رو نگاه کنید. آیا کسی حدس میزد ما جنبش هایی در این سطح خواهیم داشت؟ نه مطمئنم. ببینید ولی اتفاق افتاد. منتها اتفاقی که میفته، ببینید اتفاقی که میفته در ایرانه و این به نظر من ایجاب میکنه که کسانی که در صحنه هستن ابتدا اونها تعیین بکنن. ببینید من یه مورد خدمت رو بگم، تو انقلاب 57 ما هممون تجربهش داریم و میدونیم هیچ برنامه‌ای نه خمینی داشت، نه اطرافیان خمینی داشتن و نه هیچ کسی و نه غربی ها. ببینید شرایط پیش می اومد، ولی یادتون باشه یه محور بود، یه شاخص بود که خمینیه، اون شاخصه تعیین کننده است. ملاحظه میکنید؟ یعنی من همه تلاشم اینه که بگم آقا ما باید یه شاخص داشته باشیم، یه نیرو داشته باشیم، یه فردی داشته باشیم که در شرایط بحرانی که نمیدونیم کیه، نمیدونیم چجوری پیش میاد، هم برای در واقع هدایت نیروها در ایران، هم برای مذاکره با غربی‌ها، هم برای در واقع چانه‌زنی در سطح بین‌المللی او حاضر باشه.
خب شاهزاده رضا پهلوی رو هم غربی‌ها بدونن با کی حرف بزنن، هم ملت ایران توجهشون به یکی باشه. خب این اون چیزیه که به نظر من هر کسی امروز، هر کسی با هر نیتی، اصلا برای من فرق نمیکنه، علیه این قضیه حرکت میکنه، چه بخواد چه نخواد، تو دامن رژیمه، یعنی تو جبهه رژیمه، یعنی داره به رژیم خدمت میکنه. حالا میخواد تا بن استخوانم تو ذهن خودش ضد رژیم باشه. خب ببینید من از خودم میگم، ببینید من خودم رو میگم، من تا بن استخوان در سال 57 ضد آخوند بودم. من حتی حاضر نبودم از بغل انجمن اسلامی تو امریکا رد بشم، حتی از بغلش رد بشم. خب ببینید تا بن استخوان ضد آخوند بودم، ضد یزدی بودم، ضد قدسزاده بودم. خب ببینید، اما همین منو میدونی، همین من در سال 57 چه بخوام چه نخوام همراه خمینی بودم. حالا شما هزاری هم بیا بگو من علیه خمینی اینجوری کردم اونجوری کردم، که کردم، واقعا کردم، خودمو میدونم کردم. خب یه روز به این آدم من نظر مثبت نداشتم. آره تازه تو ایران که اومدن همه سعی کردن منو کنترلم کنن، خب یا نظراتمو بیان نکنم، یا حتی تو ارتباط با مجاهدینم که بودم. خب ببینید، ولی من شخص خودمو میگم، من چه بخوام چه نخوام در جیب خمینی قرار داشتم. خب امروز هم چون تجربه دارم، چون اون دوران رو پشت سر گذاشتم، چون توجیهات رو میشناسم، چون استدلالات رو میدونم، من که تا دینش ضد رژیمم، ضد خامنه‌ای هم، ضد فلان، بله میدونم هستید، ولی با علم بر این میگم تو جیب خامنه‌ای هستی، تو جیب رژیم هستی. در مورد شاخص که گفتی که اون زمان خمینی شاخص بود، خب الان و نمیدونم با غرب و فلان اینا صحبت کنه، الان شاهزاده رضا پهلوی رو داریم که معلومه. خب منم همینو میگم، برای همین میگم همه اونایی که با این شاخص مقابله میکنن، ببینید همه اونایی که مقابله میکنن، ولی برید نگاه کنید در سال 57 یه نکته رو میخوام بهتون بگم. در سال 57 نه نیروهای خارجی نه نیروهای داخلی ایران یک کلمه علیه خمینی حرف نمیزنن. شما بیارید به من نشون بدید تو جامعه ایران روشنفکراش یکی رو بیارید که هشدار داده باشه. موقعی که بختیار ایستاد و گفت خطر نعلینه، تازه جبهه ملی علیهش موضع‌گیری کرد، به خیانت متهمش کردن، اخراجش کردن. بختیار می‌خواست دولت تشکیل بده، هیچ کی حاضر نبود بره بشه وزیرش. فکر کنید تو مملکت که همه دنبال قدرت می‌دویدن. شما روشنفکرای بین‌المللی رو نگاه کنید، همون فرانسه‌ای که خمینی توش بود، کی هشدار داد؟ کی نسبت به خطر اسلام سیاسی هشدار داد؟ کی نسبت به خمینی هشدار داد؟ هیچکی. اینا گفتم نیروهای سیاسی داخل ایران، نیروهای خارج کشور، یعنی خارجی ها، منظورم میگم خارج کشور، منظورم خارجی ها. ببینید یک نفر با خمینی دشمنی نمی کرد، حتی تو سطح دولت ها نمی کردن. شما نگاه کنید همین الان مجاهدین میرن پول میدن به پومپئو، یار غار ترامپ، هر چی دهنش در میاد میره علیه شاهزاده رضا پهلوی میگه، برای چندرغاز. خب ببینید مشکل ما همینه، مشکل ما اینه که متاسفانه با این شاخص، خب که به نظر من بایستی ما اونو هرچی بیشتر روش تاکید کنیم و با دشمناش مقابله کنیم. ببینید به نظر من هم دشمنان داخلی هم دشمنان خارجی با این مسئله برخورد میکنن، برخلاف سال 57. و ما کارمون سخت‌تر شده، به همین دلیل باید تاکید بیشتر کنیم، به همین دلیل بایستی به نظر من کار بیشتری بکنیم. شما نگاه کنید، روزی نیست از این ور اون ور طرف بلند نشه علیه شاهزاده رضا پهلوی. همینایی که ادعا میکردن تا دیروز مشروطه خواه
اون شهرام خلدی، برید نگاه کنید ببینید تا دیروز اون کسایی که سعی میکردن به شاهزاده رضا پهلوی نزدیک بشن و برید نگاه کنید ببینید چجوری امروز اینا همشون دشمن شدن. خب من یه سوالی میکنم، میگم اون روزی که شماها رفتید دنبال شاهزاده رضا پهلوی یا برای ایشون چه میدونم فعالیت میکردید، شاهزاده رضا پهلوی مثلا فکر میکردید پسر کیه؟ فکر میکردید نوه کیه؟ مثلا نمیدونستید پسر محمد رضا شاه پهلویه، نمیدونستید نوه رضا شاه پهلویه، فکر میکردید پسر مثلا مونتسکیوه، پدر بزرگ ژان ژاک روسوه، فکر میکردید کیه؟ حالا سوال من اینه، شاهزاده رضا پهلوی در اون دورانی که شما براش میرفتید سینه میزدید، شاهزاده رضا پهلوی چه گلی به سر ملت ایران زده بود که الان نزده؟ کدوم مواضع رو شاهزاده رضا پهلوی اون روزا داشت که امروز ازش عدول کرده؟ کدوم درخشش رو اون روز داشت که امروز سایه‌ای برش افتاده؟ ببین یک کدوم از اینا نمیتونن یه مورد رو بگن، الا این که نگاه کنید، یعنی واقعا ابتذاله، واقعا ابتذاله و اینو من نمیفهمم. من هر چی با خودم فکر میکنم میگم آقا این سطح از دشمنی رو من نمیفهمم. شاهزاده رضا پهلوی چی کار کنه؟ آقا شما الان از من سوال من نمیکنی؟ من هم تجربه دارم، میدانی دارم، سیاسی دارم، تئوریک دارم، نمیتونم به جواب بدم. بعد چه توقعی از شاهزاده رضا پهلوی دارین؟ قراره چی کار کنه؟ یه نفر آدم فکر میکنی معجزه میتونه بکنه؟ چوب جادو داره؟ با عقل ناقص شماها بره تا سر کوچه نمیتونه با عقل ناقص شماها بره. ببینید بذارید من یه موضوعی خدمتتون بگم. ببینید من ایرج مصداقی با همه تجربه‌ای که دارم، با همه‌ای که فکر میکنم خیلی زرنگم، من اگر جای شاهزاده رضا پهلوی بودم فکر میکنید جنبش امروز چقدر جلوتر بود؟ به طور کیفی هیچی. تموم شده رفت. زنده باد. صحبت پایانی چیزی ایرج داری؟ نه ببینید من فقط این روزها یه موضوعی رو بگم خدمتون. این روزها من میبینم مسئله مهمی که هست این اطلاعات بسیار بسیار انحرافی که دستگاه امنیتی میده. نگاه کنید الان نمیدونم دیروز ملاحظه کردید و چند روز که 2 روز اخیر روزنامه الجریده، چه روزنامه نمیدونم توی کویت، یه روزنامه درجه چندم در پیتی تو کویت برگشته میگه آمریکا یه هیئت فرستاده ایران، بعد این هیئتی که فرستاده ایران اسامی 10 نفر از ماموران موساد رو داده. بعد شما نگاه کنید رسانه ها نه تنها اینو از ایران اینترنشنال گرفته تا ایندیپندنت تا فلان و فلان میرن این مزخرفات رو چاپ میکنن، هیچی. برنامه ویژه میذارن ایران اینترنشنال راجع به این خزعبلات. آخه اگر کسی سر سوزنی شعور سیاسی داشته باشه دولت امریکا میاد چنین کاری رو بکنه؟ اصلا دولت روسیهش این کارو نمیکنه، میگه نکنه معامله ما با موساد و اسرائیل به هم بخوره. بابا نمیکنن. حتی روسیه چنین کاری نمیکنه، من بهتون میگم، چون منافع خودشو با اسرائیل در نظر میگیره، کما اینکه اسرائیل منافع خودشو با روسیه در نظر میگیره. اسرائیلیا زمانی که روسیه حمله کرد به اوکراین دیدید پولای تمام این ثروتمندان روس و اولیگارشای روس و روسیه براشون جابجا میکرد، اسرائیل براشون جابجا میکرد، چون منافع خودشو در نظر میگیره. صدای زلنسکی هم در اومد. بابا آخه من نمیفهمم، متاسفانه این رسانه ها هم که چی بگم، یه دیرم وعده دارن میبرن اونجا هر روز با یه مدت کارنشناس اینا رو به عنوان کارشناس رنگشون میکنن. خود این مجریاشون که اصلا دیگه چی بگم،
اینه دیگه این میشه وضعیت ما. والا در فضای مجازی هم وقت میفته تو همین توری که اینا پن میکنن. والا الجریده که الان چند سالی که اصلا مشخصه که سیستم امنیتی جمهوری اسلامی هدایتش میکنه، مخصوصا حالا امیرحسین اعتمادی و چند نفر دیگه هم نسبت به اون اسم فیک قاسمی که این گونه مطالب رو می‌نویسه اشاره کرده بودن در روزهای گذشته. در مورد رسانه هم که داری میگی، به باور من الان بخش عظیمی از رسانه‌های فارسی زبان سعودی اصلا کار رسانه نمی‌کنن، بیشتر دارن فعالیت سیاسی می‌کنن در راستای اهداف اون کسی که اسپانسرشون هست که عربستان سعودی یا افراد دیگر است. و در مورد روزنامه نگارانی هم که فعلا اونجا کار می‌کنن، این سری روزنامه نگار با سابقه هستن که حالا به هر دلیلی در این رسانه‌ها دارن کار می‌کنن و من ارتباطی نداره. من از یه جا تصمیم گرفتم دیگه داخل مدیای فارسی کار نکنم، بیا مستقل داخل یوتیوب کار کنم و شدیداً هم خوشحال هستم از اینکه داخل یوتیوب دارم برنامه سازی میکنم، با استانداردهای رسانه‌ای دارم برنامه سازی میکنم. ولی خب بخش عظیمی از کسانی که حالا در رسانه فارسی زبان سعودی کار میکنن، آقا حالا نمیدونم شغل دیگری داشتن، نمیدونم داخل کافه کار میکردن، مکدونالد کار میکردن، جای دیگه کار میکردن که هیچ کدوم از این کارا بد نیست. دیدن یه جایی آفر کار هست، استخدام میکنه، رفتن اونجا یه میکروفون هم دستشون دادن و یه لوگو هم رو میکروفون زدن و دارن کار میکنن. هیچ گونه اصول رسانه‌ای رو نمیشناسن، هیچ گونه استانداردهای خبر و خبرنویسی رو نمیشناسن، هیچ گونه تجربه نوشتاری خبر. بخش عظیمی از این کسانی که این روزها دارن به عنوان خبرنگار یا روزنامه نگار به مردم دارن غالب میشن، هیچ گونه تجربه‌ای ندارن، هیچ گونه شناختی نسبت به چند و چون خبر و چیستی خبر، راست‌آزمایی خبر و هیچ گونه اینجور مسائل ندارن. این از 1 دقیقه صحبت پایانی که داری میشنوم. نه بعدی که صحبت خاصی ندارم، گفتنی ها رو همه رو گفتم دیگه. آقا من قربونت بشم که انقدر صداقت داریم، مخصوصا در مورد اون بخشی که در مورد 57 و بعد از انقلاب 57 صحبت کردی که از دلیل هایی که ایرج مصداقی رو جذاب میکنه برای مخاطب و اصولا مخاطب دنبالش میکنه و برنامه‌های پر مخاطبی از همین صداقتش، جدا از روایت شیوا و قشنگی که در نثر داره، حالا در مورد کتابش هم که این روزها کتاب جدیدی رو داره آماده میکنه، نثر خیلی زیبایی داره. ایرج مصداقی قصه نویسی رو در نثر میشناسه، انتخاب واژگان رو خیلی خوب میشناسه و من خودم یکی از کسانی هستم که از نثر ایرج مصداقی چه در نثر نوشتاری باشه چه در بیانش باشه لذت میبرم. و در پایان فقط میتونم بگم آقا جنگ بد است، جمهوری اسلامی از جنگ بدتر است. ملت شریف ایران درد و بلاتون به جونم بخوره، ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید، ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. پایین لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اونایی که بیرون از ایران هستند پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن، از مجله تصویری سینمارکس میتونن حمایت مالی بکنن. کسانی که از طریق پیپال بخوان کمک بکنن میتونن داخل اینستاگرام و توییتر دایرکت بدن تا مشخصات پیپال رو بهشون بدم. ملت شریف ایران درد و بلاتون باز هم میگم به جونم بخوره. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.